من یک شب با طهارت خواب کردم. سحر از خواب بیدار شدم و طهارت دست و روی کردم. چند نفر همسایه هایی که دیدن مرا ملامت کرده گفتن که تو باید مستحب میکردی. یعنی مقصدشان که استنجا بود مقصدشان بود. بله، اگر کدام انسانی که مثلا خواب کرد وقتی که سحر به نماز خیست، مادامی که به قضای حاجت نرود، خواه پیشاب خواه بالاتر از آن، در این حالت استنجا شرط نیست. یعنی مستحب میگن مردمی ما، شرط نیست، بلکه این بدعت است. برای آنکه از آنجا چیزی نبرآمد از غیر باد و استنجا کردن از باد در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، خود ابن العابدین در حاشیه خود ذکر کردند که یکی از نوعهای طهارت که آن بدعت است، این استنجا کردن بعدی برآمدن باد. یعنی بعدی برآمدن باد استنجا کردن این بدعت است، یعنی در دین ما نیست. برای چی؟ برای آنکه استنجا همان وقت مشروع میشد که اگر آلوده شود بدن به نجاست. برای پاک کردن خواه استنجای خاکی خواه استنجای آبی، عموما استنجا مشروع است. اما به برآمدن باد استنجا مشروع نیست. ابن قدامه رحمت الله علیه هم گفتن که اصل ندارد استنجا کردن. داملا به جوان‌ها و اساسا شاید کودکان باشند که شاید پیشاب میکنند و پیشابشان به آلوده میشود به بدنشان و خودشان از این شاید آگاهی ندارند و آگاه هم نمیشوند. سخنهای شما را دیگر به خود قانون کنند و بدون طهارت به نماز طهارت دیگر چیز است، استنجا دیگر چیز. یعنی مردم ما حتی بعضی انسان ها در زمانی که مدرسه میخواندیم به نماز تراویح می آمدن فقط استنجا میکردند و می در آمدند. طهارت گفته همین نمیفهمند. طهارت این است. طهارت از شستن دست شروع میشه. دست را 3 مراتبه میشوید، کف را، دهان را، بینی را، روی را، دست راست همراهی آرنج، چپ همراهی آرنج به سر مس میکشید، بعد دو پای ها را میشوید، اول راست بعد چپ. انا همین طهارت است. اما وای استنجا هست، وای بعد قضای حاجت باید انسان استنجا کند، خود را پاک کند، او به طهارت اصلا دخل ندارد. یعنی منظور من همین است. اون کودکانی که مثلا سخنهای شما را این لحظه میشنوند، پیشاب که کردن، بعد از پیشاب شب خودشان بیخبر و پیشابشان آلوده میشود، لباسشان شاید آلوده میشود و خود بیخبر میمونند، بدون استنجا طهارت میکنند و به نماز میپردازند. اگر پیشاب به لباس رسیده باشد این دیگر مسئله ما مسئله استنجا هست. استنجا یعنی شستن موضع خروج نجاست. موضع خروج نجاست را خواه با کاغذ در زمان ما خواه با آب، یعنی استنجا کردن، شستن، این امر حتمی است بعد قضای حاجت. انشالله امیدوار هستم که آنهایی که سوال داده بودند به سوال خود پاسخ گرفتند.